خداوند ملتی را عزت میده که تلاشش و تصمیم و ارادش به این باشه که سرنوشت خودش رقم بزنه. و تا وقتی که ما و شما با خون خود درخت اسلام و آزادگی و عزت را آبیاری میکنیم، انشالله که دیگه هیچ وقتی خداوند ما را خوار و ذلیل نمیگردونه. دیگه من خواهشم همیشه از بزرگان و مخصوصا علمای کرام است که تمام آرزوی ما و تمام تلاش ما به است که چه خود چه جریان را چه کار سیاسی و چه هر پلان و برنامه‌ای که داریم این برابر با شریعت و مطابق شریعت قرار بدیم. ما هیچ کاری را بدون مشوره علما انجام نمیدیم و تمام سیاست گذاری ها با مشوره علما تا کار ما مطابق شریعت اسلام باشه. اگر کارای من به آسمان برسد اما در یک ترتیب مخالفت دین باشه، خدای میگم که اینم امروز خرابش